سلام، محمد قلی‌پور هستم. امیدوارم حالتون حسابی عالی باشه. آنباکس داریم. چه آنباکسی؟ شرکت خوب فورتین واسه من 2 مینی کامپیوتر جدید هترون فرستاده. یعنی شما مشخصات رو نگاه بکنید، 2 مینی کامپیوتر فوق حرفه‌ای هستن که قراره که تو این ویدیو با هم دیگه یه بررسی آنباکس و جعبه گشایی اولیه‌اش رو ببینیم، بعد مفصل در مورد کاراییش تو ویدیوی بعدی با هم دیگه در موردش صحبت کنیم. تا به امروز کلی مدل‌های مختلف مینی کامپیوترها رو بهتون معرفی کردم، ولی خب این 2 مدل واقعا از نظر سخت افزاری خیلی هیولان و ارزش ساخت یک ویدیوی کامل رو کاملا دارن. پس با من همراه باشید، این ویدیو رو تا آخرش نگاه بکنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه، حتما برام نظراتتون هم بنویسین. بریم که ببینیم داخل جعبه‌هاشون چیا داره.